سنریش سفید و نبی بدر این یک درگه کمی شرایط دنیا سفید 14 ساله 15 ساله نفر از او یک در شرایط عاشقی خراب ما کرده یک در بیشوره یک جوره یک بوت نو برای ما کت کالا که میخریدن پیش از اینکه میپوشیدیم باز میوردیم دورودوزی میکردیم آل امور میارن دورودوزی میکنن یا نه یک کنش که کردن باز میارن کردن کنه شدن دانمایی واری واز مونده نمیشه که باشه سلام میاری چند تا نواسه داره مال خداست دو تا گک چطور هستی کمال‌الدین است یکی بچه جمال‌الدین کمال‌الدین دیگه بچهای تاست این نیله‌باغ که بود یک رقم پنجه چنار میگن بسیار کلان باز این نیله که است این از قضیات دبل نمیشه بسیار بلند نیله بله درختای این پایه ور این پایه ور شما میبینید اینا بود درختایی بود که هفته در زمین نمیفتید اینقدر جنگل بود به نام پروردگار یکتا وطندارای عزیز ارجمندان گرامی خانواده های نهایت عزیز خواهران و برادران که همیشه گزارش های اجتماعی ما را در آریانا نیوز و چینل یوتیوب تلویزیون آریانا تعقیب میکنین خدا کنه که صحت و سلامت باشین خدا کنه جور و صحتمند باشین و در پهلویش هیچ مشکل در زندگیتان نباشه خداوند نمیگه میش خوارزارتان نکنه قربان دستایتان که همیشه در پایین هر ویدیو در یوتیوب آریانا گزارش‌های ما را می‌بینیم و نظریاتتان با ما شریک می‌سازیم چطور هستید انشالله که خوب باشید خب به سلسله گزارشاتی که از نقاط مختلف شهر کابل ما بر شما داشتیم این بار هم به یک بخش دیگه از کابل آمدیم و می‌خواهیم که بر شما گزارش داشته باشیم سر این پلک چوچه که ما استاده هستم پلک نیست یک سنگ ماندن که فقط از سر جوی به این سرک بری این که سرک کجا رفته او را براتون میگم زیاد کسا پیام کردن گفتن که از منطقه نیله‌باغ شهر کابل برای ما گزارش آماده بساز این همیشه که ما استاده هستم این منطقه را نیله‌باغ میگم اینجا نوشته است که نایه هفتم دیمراد خان گذر دهم شهرک نیله‌باغ اینمی لوحه را که میبینید که اون تو یک تیرک زده در می کوچه اینمی دیوار شهرک نیله‌باغ است این سرک رفته به طرف قلعه فرقمشر میگفتن قلعه فرقمشر یک زمان برجای بسیار کلان داشت که در او زمان چی گپ ها میشد در او برجا کیها بودن در او برجا اوش هم میمانیم اما بعدش باز او برج ها را از بین بردن و شهرک رهایشی آباد شد خانه ها آباد شد ساختن شهرک در اونجا و این سرک رفته به طرف قلعه فرق مشر این سرک که میبینین این سرک رفته به طرف دیدانا را به گذرگاه وصل ساخته این سرک سالهای قبل خامه بود و بعدها هم این سرک پخته ساختن در پهلوش همین دیوار شهرک نیله‌باغ هم که شما میبینین فعلا خو اونسیم خاردار گرفتن دیواراش ساخته شده راستی در این شهرک نیله‌باغ چی گپ میشد سابقه از امینجا به ولایت های افغانستان امی کار و بار درخت میکردن خدا کنم اشتباه نگفته باشم کار و بار درخت میکردن درخت اینجا به طرف فارم شداشتن اینجا باز قلمه و اینا را میگرفتن و به طرف ولایت ها می بردن امروز میخواهیم از چند بخش نیله‌باغ بر شما گزارش داشته باشم اولم روی اینو کاکایم گپ میزنم که دستکاش در پشت سرش است استاده است ما را میبینه کاکایم سلام علیکم جور هستی بخیر هستی بخیر هستی بخیر زنده باشی بخیر باشی از شور و شوق ما را گپای ما را گوش کردی باز ما گفتم اول تا پرسان کنم خوب هستی زنده باشی بخیر باشی نام چیست کاکا جان محمد نسیم کاکا نسیم گلم چقدر وقت است در این منطقه نیله‌باغ زندگی می‌کنی؟ شخصا ما تخمین 3 سال میشه که در این شهرک هستیم. شهرک نیله‌باغ. شهرک نیله‌باغ. خانه شهرک نیله‌باغ شهرک است. شهرک است بله شهرک است. کرایی میشین گروی از خود. نه خیر خانه از خود ما است. یعنی تعمیر دست چپ اول تن دست چپ. این سرک میره طرف فرقمشر میره. طرف فرقمشر دست چپ همین خانه ماست. بخیر باشید. من یگان چیز گفتم خدا کنه که صحیح گفته باشم. اینجا سابق زمینا بود. زمینای فرقمشر. فرقمشر. در اون زمینا سابقا
چی میکاشتن چی میکاریدن. ما گفتم درخت بود سابق از به ولایت ها میبردن. این حال خودت بگو. اینجا خصوص درخت بود و در زن کشت زراعتی بود. کشت زراعت هر چیز کشت میشد. بودم ختم سرک یا کهرت بود و دو دانه قلای سابقه بود از وقت عطامان الله خان که دمی دستات بود که دست شب بازاردی زیر بیران کردن و شرک شد و هر کس زمین گرفت درختایش هم زد از بین برد عرت هم پر کردن و باز برای از این دو باغ مانده که از دولتی است و در ختم از این باغ ریزه است که از خود فرقمش است تا بالو را بیران نکرده او را جور کرده که خودشان در تفریگاه بیه اما بود خود رفتن خارج شد و این مسئله باغش هم مانده سرسبز است اما کسی نیست که غمش بخوره گاو بود غمش بخوره هم مانده کسی دیگه نیست که تا یک گاو بتن دروازهش مکم از پیش است مگر اون بارشایی را که میخوره خودش سرسبز مونده دم بارش بخیر باش. دمو برجایی که بود در فرقمشهر او برجای بسیار بلند بود. معلوماتی که ما دارم در برجا به خاطر چی بود؟ قلعه فرقمشهر چی گپا میشد در زمینایی بود صد که اصلا به قرار معلومات کم ما که زمینا را به وقت امان الله خان اینا در استقلال در آزاد اصلاح اشتراک داشتن. بعضی زمینا را برای اینا امان الله خان توفه داده بود و دیگه این قلعه بود که در اون وقت بود که در وقت امان الله خان اینجا که زندگی میکرد قلعه کونه بود صاحب. بعضی ها که گرفتن شرک شد باز اون قلعه را بیران کردن در چکورایز خواندن و زمینش را توزیع کردن که فعلا یک بلند منزل هم ساخته شده دیگه خانه ساخته شده و زمین هم توزیع شد فضل خدا ختم شده دیگه زمین هم نمانده. برج هم دیگه کدام پایگاه بود ها؟ پایگاهی بود که دیگه کدام کسایی که زندگی میکرد دیگه او را تا بال قدر کس نیست از دوران کس نیست که بفهمه. بله بسیار خوش شدم خانه میره برای ما چای نوشار میکنی چاش امروز دیگه اینمی خبر مردم نیله باغ میگیریم که چی گپاست. خدا نشرمتون موفق باشه بخیر باشه روز خوش باشه. بسیار تشکر. یک جهان تشکر. السلام علیکم بخیر باشید. اینی سرک چی است به طرف فرقمشهر که میره یک کاکای من اینجا بودوزی میکنه در پولی کاکای من قمیشینم. کاکایم سلام علیک. جور هستی؟ بخیر هستی؟ یا نه که جور هستی؟ دست پایت خوب است بخیر که آمدی بعد از باد آمدی. خب به هر صورتش مرا راستی زیاد خنده داد کاکایم نم اول که گفتم چطور هستی گفت بخیر آمدی دست پایت خوب است. همین چطور گفتی دست پایت خوب است نگو؟ تگرار باشی با قوت باشی جور باشی بخیر باشی خدا کمت نکنه. کاکایم نام چی است؟ نام عبدالفتاح. کاکا فتاح بودوزی میکنید اینجا؟ چقدر وقت است خودت در این منطقه است؟ 3 سال میشه در این منطقه است. 3 سال. 3 سال در 3 سال دمی منطقه زندگی میگه دمی چی تغییر آمده دمی 3 سال دمیشه؟ این سرک های ما کیر شده و در دیوارای ما پخته شده. از این که دیگه خوب دیگه است؟ ولی پیش موتر نبود حالی موتر فریمان است. موتر فریمان. باز صبحی چند بجه میاد تو؟ 6 6 و نیم 7 نه. امی دمی بودوزی پیسه اینا میخواش میبره؟ والا برابرگی کار دکانداری دیگه است. کار دکانداری است. تا پیشتر بیکار بودم یک جوره بودم امی آمد. تازه رسید. اگر طالق گیر خو بودیم. همین یک چیز دیگه را میگم سابق بوتا را نه میخریدن دورادوزی میکردیم نه پیش از این که میپوشیدیم همه تو مستقیم میوردیم بخصوص در عید و برات یا که یک جوره یک بود چی میگن اما حق ما میرسید همه سهم ما یک جوره یک بود نو برای ما کت کالا که میخریدن پیش از این که میپوشیدیم باز میوردیم دورادوزی میکردیم آل امور میارن دورادوزی میکنن یا نه که یک کونش که کردن باز میارن کردن نه کونه شدن دانمایی واری واز مونده در جانی هم چیزی نمانده اینا کنده را بهتر جور میکنه. حالا اگه نمیره دم اول بیارن دورادوزی شود. نمیرن دیگه خشتو کنه دیگه کار بزرگ کنه. یک دورادوزی چند است؟ والا 30 رپا آمد 40 رپا آمد یگان تا 50 رپا میت یگان تا 100 رپا میت دلار 100 رپا میت 50 رپا میت غریب دور رپا تیر نمیشه. غریب مثل ما وره که آمد دم دورادوزی هم یک چنه میزنه. چنه میزنه میگه چرا بلند شد. اما ثابتش چی میگن؟ ثابتش یا قیمت اصلی یک دورادوزی دیگه یک 30 رپا است. 30 رپا است 30 رپا 40 رپا میت. کسایی که داره خمور خیر 100 رپا بتین چی میشه؟ نداره مردم بیچاره شده مسکین شده کلش به پیسه شده بیکار است. ما دلم است که بیخی همین تخلص ما مسکین بانم. توکل به خدا. از بس کار خرابه. والله. قربانت تشکر دکار برکت
بدوز بخیر دور دوزی رک تا وقت چند جوری دگام بیا بخیر. توکل به خدا. چای نمیخورید؟ قربانت شم. با عزت باش. سر چای کداریم؟ چای تمامات. دیگه دل داوگا پادگا شک نیست. برو پانگه که بخور. با عزت باشی. سلامت باشی. خب کاکای قربانت جور هستی کاکای؟ بخیر هستید؟ امروز ما خوش نگاهتان میکنم. سلامت. خوش نگاهی. ها بی خیامت دیگه. تای 11 بجه است نه کجا میره چاش رو کتی میشه. کل دنیا که از آدم باشه که آدم خوش نباشه چی فایده؟ دیگه توکل به خدا کل کار پروردگار است. ها. کلش نمیشه کردگی است. اینمی که ما را خوش نگاه میکنی اینمی کلان نباشه. چطوره؟ چی که به آدم میدی؟ کل دنیا رو من خوش می‌احساسم. فهمیدی؟ نوکر کل افغانستان هستم. مرد خدا. فهمیدی؟ کاکایم گفت 3 سال میشه اینجا هستم. از خودت کم میشه زیاد. از من بسیار امامایم هست. این ماما خوارزاده است. ما خوارزاده هستیم از کوی از ما خواستیم تایی میکردم ولی بیکار که هستم پیش از این میایم یک گانس کردیم نواسیم. اینجا که باشه نواسه را میانی؟ چند تا نواسه بود؟ مال خدا هست 2 تا گک. 2 تا گک؟ چطور هست این؟ کمال‌الدین است یکی بچه جمال‌الدین. کمال‌الدین جمال‌الدین دیگه بچه‌ایت است. چطور هستی؟ جان کاکا نمک چیز؟ نام خدا چقدر خوب مقبول است. چقدر خوب شمای مقبول داره. شهرام‌الدین. شهرام‌الدین، جمال‌الدین، کمال‌الدین. کمال‌الدین بله. دیگه شگ آمد. میراب‌الدین. میراب‌الدین. دمیل تونس داره او. بسیار خوب. دیگه نواسگ آمد بازو چی میشه؟ دیگه توکلش به خدا دیگه بس دیگه. به نظر من نام از او آمد خوشحال‌الدین. خوشحال‌الدین میمونش. خوشحال‌الدین بیاد خوشحال‌الدین است ما. گپ نمی خوشحال بودن. بله چطور نه؟ قربانت. بسیار تشکر. شهرام‌الدین که تمام قصه نکرد. خداحافظ. آفرین نام خدا. چی خوردی که لبایت ضبط کردی ها؟ پکوره ماما و خوارزاده. بچه ها کمال‌الدین، جمال‌الدین، میراب‌الدین، نواسام شهرام‌الدین. شهرام‌الدین بله. کلش هم دین. بله کدوم ها؟ چقدر مقبول نام. بابا کلام نصرالدین بود. نصرالدین. بچه های آسودین هستم خودم. اینا گودی 2 تا دیگه هم اضافه شده؟ خوب بچه های چند پشت دیگه شن نمیفهمم. اصل دیگه. او هم کلش هم تو دین دین کلش دین است. امی یک بابا کلان گفتی که نصرالدین نام. بله. امی حکایت ها و روایت های مولا نصرالدین شنیدی؟ والا کم. یک چیز برات بگویم کاکایم. امی مولا نصرالدین بسیار یک رقمک کلگی هم جنبه شوخی گونه‌ایش می‌بینه. ولی اگر در مورد از او کس مطالعه بکنه که چی رقم یک آدم. بله او هر فکایی و هر چیزی که گفته در او یک عالم گپ. بله آدم کوچه انگلی با صندلی که میموندن یا اما با کلمات ما در قصای علمی قصا بود دیگه سابقه. ما خدا اصل کوچه انگلی شوربازار هستیم. از شهر کونه است؟ شهر کونه هستیم کابلی هستیم خود ما. اصل کابلی هستیم. اصل کابلی ما هستیم. دیگه او گپاش یک عالم گپ. بسیار دیگه. مردمای کابلی سابقه شهر کونه باز خوب کاکا هست. کلش کاکا است. کامیالم کاکایش هست همونجا. نه مونده رفتن دیگه. تعداد را. نواسا. آرام باشی کاکا. خیلی تشکر. چایش نمی‌بینی؟ با عزت باشی. میوه. قربانت. دکان خوب در خدمتتون خانه و سونه از من. رفتیم. با من خدا حافظ. خدا نگهدار. این سرکی است که میره به طرف دیدانا که دیدانا را وصل ساخته. دیدانا هم گذرگاه که من بر شما گفتم. این دیوار شهرک نیله‌باغ است. دست راست ما که شما میبینید چقدر خوب ناجوا را در این قسمت شاندن و اینمی دیوار شهرک نیله‌باغ خوب مقبول ساخته. جور هستین؟ اجازه است طرفت بیاییم؟ مگه سرم درد میکنه. خب به هر صورت خیر میبینیم. میریم اما تو بیشتر. یک چیز دیگر هم باید بگوییم که یک مکتب هم که شما کامنت کرده بودین در پایین ویدیو که اگر امکان داشته باشه که از اونجا هم گزارش داشته باشی یا تصویرایش بر ما داشته باشی. ما نزدیک به همو لوحه مکتب هستیم. این سرک بیشتر گفتم که طرف دیدانا سرک رفته و این سرک خامه بود. بیشتر هم گفتم و در پهلویش جویا را چه خوب اوروه اینمی جویا را که میبینید دست راست اوروه سرک چقدر خوب است. من وان وقت سرکا گپ میزنم که امی اوروه سرک باید خوب ساخته شود. مثلا این قسمت اگه میبینیم این قسم یک سرشوی داره
دست راست. وقت در زمستان برف باری در سرک او شد، باز اوش این طرف سرک هم در جوی میره و او طرف هم، یعنی دو بغل سرک باید چی باشه؟ مای پشت میگن چی میگن؟ نه خوب است، بد نیست یا باشه. خب اینی لوحه را که شما میبینین، اینمی مکتب متوسط پسرانه علامه محمد عطاالله فیضانی، سال تأسیس 1388 90 1400 3 سال 2 سال 12 سال 1401 13 سال از این مکتب میشه. چطور هستی؟ جانه که جور است؟ شکر. خیر است؟ شکر. نام چیست؟ پرویز جان گفت. از این مکتب هستی؟ نه، ما از سرک دارالمان لیسه علاودین. لیسه علاودین هستی؟ بله. چند روز پیش از اینجا گزارش داشتم بر شما گزارش ها را دیدید. خب از این مکتب نیست؟ نه از خانه. خیلی خانه را اینجا است؟ خانه دارم پیش باغ است. مربوط نیله‌باغ میشه؟ مربوط نیله‌باغ میشه. چی که پاز من خیر؟ شکر الحمد. بخیر خیرتی؟ خیر. صف چند هستی؟ صف 11. 11 یک سال بعد خلاص می؟ ان شاء الله. گلمش جمع. باز چی میخوای که بخوانی دفنتون؟ بیاگه چرت شد توکل به خدا. نه دیگه الله توکلی پیش نرو، یک رشته را خوب بدرد. رشته ما باشه کامپیوتر ساینس میخوانیم. کامپیوتر ساینس؟ بله. کامپیوتر ساینس اگه بخوانی باز چیکاره میشه؟ خب هر وظیفه‌ای به خودش بخش داره. کامپیوتر ساینس دیگه کامپیوتر در جو که کار پیدا شده اون کار میکنه. به شکل یک تصمیم داشته باش آمادگی کنکور هم بخوان بخیر که یک چیزی که دستت بیای صحیح خیر. یک چیزی که دست هدفی که اون هدف دستت بیای باز بعد از یک بتانی که خوب کار وظیفه داشته صحیح است. خلاص زنده باش. برو بخیر خدا نمیری. خدا نگهدار. مکتب برای شما گفتم و این طرف کوچه مکتب در این قسمت است. این سمت دست راستم است که مربوط نیله‌باغ میشه. این منطقه در گذشته ها اینجا کلش زمین بود، منطقه نی بنده خداست اینجا در چهار بغلش است. با او خاطر بیا برو عالمو را یک ذره صحیح اکسلیتر خوبته. کوچه مکتب برتن اینجا نشان دادم، بیاییم که ما شما پیشتر بریم. خب پیشتر چی خواد داشت دیگه؟ از این به اون طرف دیگه سرک هست، تو خانه است. دیوار شهرک نیله‌باغ تا به همون قسمت است. من در سر سرک نیستم که مرا ملامت بکنیم، من در گوشه سرک روان هستم. ورای موترها هم باز است، هیچ کدام مشکل نیست. یگان جای از بیکاری در دان هر دکان ببینی که بیادر 5 نفر 6 نفر 7 نفر میشینن، اما یکی یا چی دیر کردن خبری ها را میگیریم در نیله‌باغ. چطور هستی بیادرها؟ چی حال داری؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ خوب هستی ست؟ بیشی دیگه اینجا ما میشینیم، بیا بیشی تام نپالیم بیشی. خب کلگی دیگه از منطقه نیله‌باغ است. نیله‌باغ است. نیله‌باغ میفهمی که چرا نیله‌باغ میگن؟ حالا اینا خب این به خاطر این باغ نیله‌باغ میگه. خب منطقه اصل دیمراد خان است، باز این منطقه را به خاطر این باغ با نام نیله‌باغ مسمى شده. شهرک هم جدید ساخته شده. اینجا سابق یک قلعه کهنه بود، زمین‌های زراعتی بود، بازی پسان به نمره تبدیل شد و خانه جور شد. نگه اولی هم زمین‌های زراعتی بود، همین چند سال شده که جور شد. چرا این رفیقای دیگه نمیاد اینجا؟ یک ذره شرمنده بیا در پالی بشین، بیا دست پایت نلرزه بشی. جور است؟ خیرتی؟ دکان داری؟ دکان سلمانی دارم. سلمانی بی خب صحیح دیگه. اینمی شما که نباشه یک هفته یک آدم چی جور میشه؟ یعنی کلان کارا میکنه. این آرایشگاه مردانه بگی باید ایره. خب سلمانی نام آمیانهش از دیگه. اما باور بکو که اینمی من خودم یک هفته که سلمانی نرم نه دیگه خود دیدین دیگه که بیادر ریش زیاد میشه، موی زیاد میشه، ششتنش جنجال میشه، یک عالم گپ دیگه داره. چطور است حالا؟ چی رقمی جور میکنین حالا؟ بر رقم سال باشه جورش میکنیم. حالا مسئله اینجا را زیاد چسب ماسب نکنی که حالا نه خیر رقم استالا چند رقم استالا سادم است چی ما است دیگه. قاعده و قانون چی گفته بر تو؟ والا دیگه گفتن آخو گفته بوده که حالا ما محمود سر به خود الاس نگذیم.
جور میکنم دیگه. باشه سر وقت جور نکن کدام گپ نشه. نه نمیشه انشالله تکل ده به خدا که دیگه. خانه‌تان همیشه است. ها شکر. خب بخیر باشی. فامیل هم همیشه. ها شکر. خوش شکر بخیر باشی. امی از موی سر چند میگیری که جور میکنی از ریش چند میگیری؟ از 50 روپا از موی سر. از ریش؟ از ریش هم 50 روپا. 100 روپا بسیار کم است. به نظر من نظر به قدر زحمتی که یک آدم میکشه 100 روپا کم است. حداقل باید هم 1.5 خوب باشه. 200 اگه یکم تا داشت هم 200 هم بده. نه خب مردم کلش حال بخیر چی شده اگه مردم پیسه دار نیست پولدار نیست کلش مردم زیادتر رفتن طرف خارج. حال زیادتر نمانده مردم. مفلسا مونده مثل ما و تو. والا آدم تو غریب و فقیر مانده دیگه میشه. بخیر بسیار تشکر. از شما چطور ششتی؟ حالا از قوردی کورس آمدیم یک دقیقه می‌نشینیم تفریح یک ذهن تبدیل کنیم تفریح کنیم. ولی این صفحه است دیره جای است چی؟ همین بچه‌ها دیگه این دکاندارا و این بچه‌های زمین کوچه همین منطقه می‌نیم. بچه‌های منطقه نیله‌باغ نام خدا کلش هیکلی بندامات چی میگه اما یکی در پالی من آمد که دقیقا یک دو کلمه بگوی از منطقهشان که از منطقهشان بگوی که بیادر بچه‌های نیله‌باغ نام خدا کلش رسیده با جرأت. آره کلگی ده اونجا شیشته من نمیفهم چرا حتما مرا دوست ندارین دیگه. اما تو یک چیزه ها خب خیر است دیگه که از هر منطقه آمده بودن فعلا قدم نیله‌باغ هستن ها. خب بسیار تشکر از کلتان. خوش آرام باشین. تشکر از خوش کلتان. باشید جناب شما. جمعتان دیدم گفتم شاید قال خود یک ذره یک بیکاری و یگان گپا شده مردم در هر جای سایر که گیر کردن پیش خانه و دکانا بیکاری و دیگه بیروزگاری مصرفیت نیست در خانم دلادم تنگ میشم. تمام مکتب بله مسئله هستم خودم. از کدام رشته؟ رشته اقتصاد. بله. این آدم میخواد پیسه دار شه و اقتصاد مردم افغانستان هم جور کنه. ان شاء الله توکل به خدا. یگان گپکا هست که میگن اقتصاد دانا باز اون گپا دیگه طرف میره و طرفا میره. خیر شما یک چند تصویر ببینین مکم پیشتر میره. بسیار تشکر. بریم کم پیشتر. سلام لالا. خوب است لالا. جانک جور است؟ بخیر است. شکر زنده باش. چی گپ است؟ قربان نام چیست؟ شیرخان. شیرخان؟ بله ها. خانم هستی؟ نه خان چی هستی؟ میخوام بگم میبینی. چرا حالا خان نباشه آدم باز بی پیسه میباشه؟ بله ها. کسی که پیسه داشته باشه من خان میباشه. خان میباشه؟ بله ها. یعنی تو مثلا بگویم حفیظ خان یعنی من خودم بگویم نه؟ شیرخان. تو خان میگی خب پیسه داری دیگه. خب نه خب یک نام است دیگه. بله ها. قربانم. چی جمع میکنی از کجا؟ از خانه؟ آین میخری؟ نه کنه. نانقا. هر چیزا. بوتل. چیزا میگیریم بله. این هم تو دگشت هستی؟ دگشت هستیم دیگه غریبی میکنیم از این خاطر. خدا کمت نکنه. نه هفته و میبینی نه باران نه برف نه دیگر هر چی که بارید دیگه فقط تو کار ناگزیر استی کار تک. بله همت میکنیم که نکنی هم نمیشه دیگه. کار روزگار که آدم کنه دیگه خوب است. از بیکاری که خوب است که آدم خصوصا دیگه خیر روزگار میچلونه؟ دیگه میشه دیگه شکر میکشیم دیگه. توی کردی؟ نه. چرا؟ هنوز از من که دیگه هم مانده. یک جمپ کلان نفیشید هستن؟ بله ها. بگو بیادر تا بگو بگی دیگه چی میکنی زود همی حساب کتاب یک طرفه که ما نوبت ما برسه. خود دیگه که پیسه باشه آدم بگیره که نباشه چی؟ حالا آدم همه که خود نگاه کردن نمیتونه در این شرایط. کاروبار نیست روزگار نیست آدم خواهمه که میشه که دیگه خود بچلانی دیگه. تو نان زیافخور سرمات کام میاری که میگه حالا چیشه؟ نان زیافخور نیست آدم تکمیل میشه توی کد. نه خب مثال گفتی منی عادی و شرایط کس آدم خود نگاه کنه خوب است. خیر ببینی قربانت. ای گپ است خو خیره توی کو اما اولاد باز کمتر داشته باشه تو. بیا خدا میره بنز دو روزم شاید خواد برسیم.
یگان تو را که میگم توی کردی یعنی من خودم توی کردیم خب یگان تو را که میگم توی کردی چی میگه نه همین توی نمیکنم که کردم من باز یک 4 توی میکنم اما تو میگه یگان تو رقم نگو نه ما او رقم نگفتی بله ها خیر باشی باز یگان تو میگه توی که کردم 4 تا توی میکنم باز یک 10 15 دانه چی می داشته باشم اولاد بله اما چون که قسمت باشه دیگه به شکت است به شکت مکتب خواندی؟ نه هیچ نخواندی؟ نه چند برادر هستی؟ ما 3 تا بله ها خانه دم کابل بله ها اینجا هستم کارت برکت چی کنم مکتت یک ذره ببرم مگه میگی من صدای بلند دارم صدا کدام میتونم کاینای کنه و نانقا به خاطر چی به خاطر ازی میگم که در غریبی و در کار ننگ نیست نه شرم بلند کار بالکل ها خدا بسیار بچه تب خوش هستی خوش آمد خوش باشی خوش باشی همچنان تو بخیر باشی کاکای بایسکل ساز ما السلام علیکم و رحمت الله خدا کنه مزاحمت کارت نشم جانا که جور است بخیر خیرت جور است خیرت خوب است تشکر زنده باشی دمی نیله باغتان چی گپ است والا بسیار گپ است کدام گپ کار داره کدام گپ کار همون گپای بسیار کسی نمی با می خاطر آمدیم که بگویی کت کامرا و مای کام والا دیگه نیله باغ یک قریه است که بسیار سابقه دار قریه است که به نام دی مراد خان میگن از سابقا که مکلانا قسم میکنن دو برادرها بودن به نام مراد و خان مراد بود خان دو برادرها بودن همینجا البته خانهشان بوده یا قریهشان بازی بودن مسابقه مانده به نام دی مراد خان دیگه نمی سرکه که میبینین از گذرگاه شروع الا ریشخور و چاراسیا و دیدانا حتی تا خوست همی سرک مرزیست زمین ران تو چاراسیا میری لوگر گردید نما تو بالاخره ای سرد پاکستان میره دیگه دی مراد خان اینی که از نیله باغ است بسیار سابقه است از دوران عبدالرحمن خان و امان‌الله خان میگه پارتی بسیار یک نیله باغ سرسبز بود نیله باغ خود نیله باغ یعنی به خاطر سرسبزیش نیله باغ خیر نه اینجا رقم درختای چنار بود چنار 3 رقم است یکی نیله چنار است یکی چنار است یکی سفیددار است این نیله باغ که بود یک رقم پنجه چنار میگن بسیار کلان باز این نیله که است این از قضیات دبل نمیشه بسیار بلند نیله بله درختای این پایه ور این پایه ور شما میبینید این بود درختایی بود که تا هفته زمین نمیفتید اینقدر جنگل بود در 5 متری تو نفر دیده نمیتونستی بسیار چی بود با زمین انقلاب دیگه لطف شده و از بیخ ریشه کشیدنش بالاخره کم کم کوریه شاندن اونه یک چیزی بازی با مرور زمان اینک 5 سال میشه که سرک هم خیر شد اینمی دیوال از هم جور شد دور دار حیاته شد دیگه نیله باغ یک چیز تاریخی بسیار تغییرات و گپای نمی بود تغییرات بسیار آمده در این نیله باغ اول دیوال نبود بعد به مرور زمان دولت گندم داد مردم این دور پخسه‌ای دیوال کردن بعد باران و تلقات و مرمی و گپا کلشی از بین رفت از بین کوتاه که آدم بگوید تلقات بگوید والا دقیقه می مردم کابل باستان مردم چردی یکی آقامانه گپای آمینهشانه است هر رقم خدا که چاری بگیرن باز چردیوار معلوم بجن موساب آمیانه خودم چاردی زمین است چاردی کابلی اصلی است دیگه بله چاردی دیگه ولی چاردی وقتی که چاردی بود حالا چاردی نیست چاردی سر باغ و ملک و زمین و سرسبزیش بود حالا کلش بلاکای ریایشی شده نمی منطقه رو میبینید شما که بسیار کم یک خانه خال بود دیگه کل زیبیدر کشتی بود زمینای زراعتی بود کل کشتکار میشد هردا بود دیقانا کار میکرد منطقه کل هر کس دیگه فروخت خانه جور شده یک چیز دیگر را گفتی در پالی هم گپ پیشترت خود امان‌الله خانم شای وقت از اینجا تیر نشده ایسا او یک موتر داشت یک موتر سیاه که این چین بایسکل باره تیغ داشت تایرای زو موترسکل باره حالا ما اصلا موتر زو در موزیم است بله دیگه موزیم خونه نزدیک یعنی پشت سر نیله باغ دالمان است
دیگه نیله باغ یک نیله باغ دیگه در سه سناتوری هم دارلمان است که فعلا وزارت یا انکشاف دیات است وازی هم که در کلان بود او خب بیخی اینم گم شد دیگه نامش هم گم شد و اونجا تعمیر آباد شد دیگه پا شد اینی مانده دیگه فعلا همین نیله باغ نیلم راستی دو وقتا که امان الله خان از این سرک تیر میشد خود در این منطقه بودی نبودی؟ نه وقتی که ما هیچ بوده اصل بوده ما نبود سنریش سفید و نبی بدر یک درگه کمی شرایط دنیا سفید 14 ساله 15 ساله نفر از او که در شرایط عاشقی خراب ما کردیم تکره بیشیره والا شرایط عاشقی ها؟ یا عاشقی نیستی؟ تنها عاشقی یک عاشقی نیست عاشقی نیستی هدفم نه ما هدفم معشوقه و اینا ما و شما مردم های بسیار کل این مردم افغانستان که به طور عمومی نمید خصوصا در این شرایط فعلی کلگی کاردارا بیکار شد بیکارا خزاول بیکار دیگه کلگی مردم دیگه بازم خدا مهربان است همین دولت مقدار توجه کنه برای ان شاء الله بخیر کمک خدا تکان میتم فکس میشه برای کار و کارگر یک کار غریبی رو برای مردم ریدس کنن که مردم یک لقمه نان خدا پیدا کنن حالا همین کار باشه چرا دوزی باشه چرا دم کوچی باشه چرا قتل باشه اگه سیر باشه هیچ کس با کس کار نمیکنه هر حال سابقا دولت‌های سابق بود شما بیاتون شاید به که دوزی و گپاید نبود هر کسی در دولت بود کسی در شخصی بود کار میکرد بیکار کسی بود که شوق کار نمیکرد هیچ کس بیکار نبود در دولت بود در شخصی بود در دولت بود کوپون هم داشتن خوب زندگیشان معیا بود حالا دیگه شرایط انقلاب است دیگه مواد خودشان میداد بسیار تشکر چای چای داریم چای تلخ داریم سازی بسیار اما تو جانانه که گلم داری طرف اونجا یک عکس هم هست یک عکس هم یک عکس تاریخی هم تو ماه رمضان شته بودیم که یک عکاس دیر شد عکس قلندری ما تو میره چند میگیری 20 روپیه تو خیلی دیگه این بچه‌ها بالا دوستا شته بودن ما 13 یا 14 رمضان بود که من عکس گرفتم خوش باشی خوش آرام کار خدمت و من است تشکر چای تلخ داریم با مان خدا خوش باشی قربان بیاییم که بریم استا سلام خوب هستین سلام خوب است بخیر سلام چطور هستی ها دامن که چیز دامن دامن نمیگی ها هوا نامکت هواست کالای چقدر مقبول است کالای تو برات کی خریده کالای تو برات کی خریده نمیفهمی چای صبح خوردی نان چاشت خوردی پدر تا دوست داری یا مادر تا کدامشه نام خدا چقدر دختر مقبول است مویایش چقدر مقبول قیچی کردن پیرانکش چقدر مقبول است خودش تو یک نام خدا بینیگه که بلند مقبول نام خدا شما خوب است شکر فضل خدا خانه همینجاست همینجاست خانه برای امروز وظیفه تان همی بود که باید اولادها را بیرو بکشید همین یک تا دخترک تا نه یک بچگک هم دارم خداست شکر الحمدلله در خانه دخواه والا ده قاوردیم بیکاری است بیروزگاری است کاروبار نیست فعلا خیر کاروبار نیست هم یک کار چرا بسیار خوش آرام باشه با مان خدا ما از سرک داخل یک بخش قریه نیله باغ آمدیم و اینجا برای ما گفتن یکی از قلعه‌های خیلی قدیمی است ما خواستیم فقط تصویرش بر شما نشان بدیم و کوشش کردیم در یگان دروازه تق زدیم که یگان کس پیدا شد درباره قلعه یا قلا همراه ما گپ بزنه خب متاسفانه پیدا نتونستیم کس را اینی پشت سر ما این قلعه را که می‌بینیم یکی از قلعه‌های خیلی تاریخی و قدیمی در نیله باغ است به نام قلعه پهلوانی یعقوب یاد میکنه و در دست راست هم در اون قسمت است یک قلعه دیگه است باز تصویرش بر شما نشان میدیم همونجا جالی گرفتن یک قسمت دیوار باز اون را که دیدین او قلعه را به نام قلعه رستم خان میگن یعنی این دو قلعه خیلی مشهور است در منطقه نیله باغ قرار گپ هایی که ما از این مردم محیط منطقه نیله باغ پرسان کردیم ما به دلیل از اینجا آمدم گفتم باش که کسایی که در گذشته در این منطقه در نیله باغ زندگی کرده بفهمن که هنوز هم آثاری از قلعه باقی مانده از این دو قلعه مشهور که بر شما گفتم دیوارایش اگه می‌بینین دیوارایش از همون دیوارای پخسایی است که
باور بکنین که چپه کردن دیوارا اینقدر زور میخواه که هیچ پرسان نکنین. به دلیل از اینکه اونجا کار جریان داره، شما شاید در تصویر ببینین در اون قسمت به خاطر مدرسه، یک مدرسه به نام انوارالقرآن در امی قسمت اینجا را بازسازی میکنن و یک نفش دیوار ببینین شما که دیوار پخسایی در قلعه سابقه را که میبینین در هر محیط منطقه، دلیلش که خراب نمیشه، زود چپه نمیشه، اینمی است که شما ببینید که هر برای دیوار شاید که از 1.5 متر باشه، 1.5 متر زیاد است یا 1 متر، 1 متر کمتر یا زیادتر، به خاطر از اینکه یا کم قدر تاپ میاره، به خاطر که بسیار بر دیوار زیاد است و زیرش هم سنگکاری. به اون دلیل این قلعه و جای تاریخی به خاطر که سابقا دیوارای پخسایی بود دیگه، سابقا خشت از کجا میشد که بیادر دیوار کنه. به هر صورت و ما به همین دلیل آمدم در این قسمت گفتم که بر شما گپایی داشته باشم در مورد این دو قلعه. دروازه‌اش از سابق است، تصویرایش بر شما می داشته باشیم و در او بالا که میبینین اونجا را چی میگن؟ سر آچه میگن. اما تو میگن؟ اونجا یک دیوک هم داره، دروازه‌اش از سابق است، اونمو دروازه سابق، دیوارای سابق. چه یک زمان بودم، زمانی که مردم دلایش پاک بود، زمانی که صداقت بود، صمیمیت بود، همدلی بود، رفیقی بود. دپالوش کسی دق می آورد، نصف شب دوستا جمع می شدن در خانه در سر صندلی، یا علیکین بود یا لمپه بود یا شیطان چراغک. البته ما قصه کردیم مال سن سال ما بیادر یک 80-90 نیست که باز بگوین نگه پای کتا کتا دز میزنه. خب به هر صورتش خدا کنه یاد خاطراتتان از این منطقه تازه شده باشه. من خداحافظی میکنم تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشم. تشکر از همتان. یک چیز دیگر رو میگم برای کسایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا گزارش‌های ما رو میبینن، به وقت افغانستان ساعت 7 بجه شب برنامه اپلود میشه در یوتیوب. در پهلویش در تلویزیون آریانا ساعت 10:30 تا 11 شب گزارش شهری. حفیظ امیری را فراموش نکنین. در چینل یوتیوب اگر سرچ میکنین نوشته کنین که گزارش حفیظ امیری از نیلاباغ یا نیلاباغ در گزارش حفیظ امیری تمام گزارش ها می ببینین، لذت ببریم و نظریاتتان ما شریک بسازین. به همین ترتیب تکرارش باز در تلویزیون آریانا از طرف روز 10:30 تا 11 در آریانا نیوز باز 1:30 تا ساعت 2 میتونید که تماشا بکنید گزارش ما. ولی خاری و زاری را نبینید. حفیظ امیری همیشه در خدمت شماست. تا فردا در یک بخش دیگه از کار با شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما.